nothing to lose here. در کاری که ما میکنیم مهم اینه که بتونی عقب کشی. For one moment we have no image to defend. برای یک لحظه هم که شده فکر کنید هیچ تصویری نداریم که بخواید ازش دفاع کنید. وجود و جوهر انسان رو احساس کنید. And for me what is philosophy. و برای من این فلسفه هستش. It's not only making nice debate and nice talk. این نیستش که ما فقط بحثای جالب و پرلطف انجام بدیم یا سوالای جالب از هم بپرسیم. But for me it's not thinking. ولی به نظر من این تفکر نیست. And in philosophy we deal with thinking. و در فلسفه ما با تفکر سر کار داریم. We are what we are and not what we want to be. ما اون هستیم که هستیم، نه اون چیزی که میخوایم باشیم. یعنی که ما اینو هم توی معلمان میبینیم، هم توی شاگردا. میخوان اون ظاهر رو درست کنن، ولی ما به اون اهمیت نمیدیم. ما به اون چیزی که شما هستید واقعا اهمیت میدیم. You are indulging in mere opinion. در حقیقت تا موقعی که قبول نکنید انتقاد بقیه رو و خودتون رو انتقاد نکنید، فقط دارید به عقیده خودتون فکر میکنید و خودتون رو در ایده خودتون زندانی کردید. In the Lippmann method you don't work on attitude. در متد لیتمن شما رو نگرش ها کار نمی کنید. شما در حقیقت میان یه بحثی رو ایجاد میکنید، یه مشکلی رو پیش میکشید و یک موضوع و محتوایی رو بهش میپردازید. And we see more teachers now that they use Lippmann but at the same time they want to be trained by us. میگن خیلی هم معلمان هستن که دارن کار لیتمن رو انجام میدن ولی خیلی دوست دارن که ما آموزششون بدیم و دنبال آموزش و متد ما هستن. And for us it's not a problem to mix Brenifier and Lippmann. بر ما مشکلی نیست، میتونیم از ترکیب این دوتا استفاده کنیم. بیشتر میشه گفتش که کار لیتمن در دنباله یک پرگماتیزم جان دوی بوده. But we use more like Plato. ولی ما بیشتر میریم رو تفکر افلاطون هگل and و different هگل philosophers. و یه سری فیلسوفای مختلف. من فکر میکنم پاسخ ایشون پاسخ این سوال نبود. He believes that her answer was not the answer to this question. What does it mean that her answer wasn't the right answer to the question? میگم منظورتون چیه؟ نظر بعضی از دوستان این چنینه. Some friends think so. Oh, some friends think so. Then it's possible or not possible? آیا ممکنه یا غیر ممکنه؟ کمالگرا هستی؟ ممکنه. Possible. Possible, you see, but first you want to say no. And something I remarked since I'm here, it's now 5 days, they want to deny. And after, oh, maybe some friends say so. چیزی که من تو این 5 روز تو ایرانیا دیدم. هر چی میگی اولش میخوام بگن نه. That's something specific I remark here, you know, just arrived beginning of the week. یعنی یه چیز خاصیه که اینجا هستش. And that's something. We want to deny first, but after, oh yes, it's possible. اول میخوایم انکار کنیم بعد یه فرصت کنیم آره ممکنه. این سوال تاکید کرده آیا باید، یعنی من فکر میکنم تاکید این سوال توی بایده. He believes that the emphasis of the question is on the must. Ah, but that means that you know the right answer. پس معلوم میشه که شما جواب درست دادید. این معنیش اینه؟ نه. Oh, my head is exploding. You know? تکلم داره منفجر میشه.